در این جلسه میخوایم با فامیلی ها بیشتر آشنا شیم و در محیط فامیلی شروع به ترسیم انواع مختلف فامیلی کنیم. پس تا انتها ویدیو رو ببینید. سلام، من الهام کیانی هستم و با کانال یوتیوب الهام آرکن لایف با شما همراهم. اگر تا به این لحظه کانال رو هنوز سابسکرایب نکردین، بزنید دکمه سابسکرایب، نوتیفیکیشن رو فعال کن که جلسات آموزش های نرم افزار رویت رو از دست ندین. شما میدونید رویت تشکیل شده از پارامترهای مختلف. حالا پارامتر چیه؟ پارامترها یه سری فرمول ها و معادلات ریاضی هستن که یک سریشون از ابتدا داخل رویت گذاشته شدن به صورت پیشفرض و در برنامه خود رویت هستن و ما نمیتونیم اونها رو تغییر بدیم و نه تولیدشون کنیم و یا اینکه هر عملیات دیگه‌ای روش انجام بدیم. و یه سری از پارامترها هستن که ما میتونیم در محیط فامیلی تولیدشون کنیم و همچنین ادیت کنیم، رینیم کنیم و تغییراتی که لازم داریم بهشون بدیم. پارامترهایی که ما نمیتونیم اصلا به هیچ عنوان تغییرشون بدیم سیستم پارامترز هستن یا پارامترهای سیستمی. از ابتدا در خود رویت وجود دارن و روی نرم افزار رویت بارگذاری شدن و قابل تغییر هم نیستن که اینها معمولا وقتی ادیت تایپ یه فامیلی رو باز میکنین شما میتونید در قسمت های مختلف یه سری پارامترهایی رو ببینید که به صورت غیر اکتیو هستن و شما اصلا به هیچ عنوان نمیتونید تغییرشون بدین. پس اونها سیستم پارامتر هستن. یه سری پارامترهای دیگه هم هستن به اسم فامیلی پارامترز یا فامیلی های پارامتریک که در بیشتر موارد ما میتونیم اینها رو بسازیم، ادیت کنیم، اجاست کنیم. یه سری موارد رو ما نمیتونیم رو فامیلی پارامترز ها اعمال کنیم، مثل تگ گذاشتن یا اینکه اسکیجول کردن که بعداً با اینها هم آشنا خواهید شد. یه سری پارامترهای دیگه هستن که در مراحل پیشرفته تر آموزش خواهم داد که پراجکت پارامتر، شیر پارامتر و گلوبال پارامترز. فعلا با اینها کاری نداریم تا اینکه یه مقدار ساده ترین و ابتدایی ترین فامیلی ها رو با هم دیگه یاد بگیریم، روشون تسلط داشته باشیم تا بتونیم به مراحل بعدی برسیم. امروز شروع میکنیم با هم دیگه فامیلی بسازیم و میخوایم به مدل های مختلفی فامیلیمون رو پارامتریک کنیم. اوکی، بدون معطلی بیشتر بریم وارد رویت بشیم و آموزش رو شروع کنیم. برای ساختن فامیلی جدید وارد فایل میشیم، نیو رو میزنیم و اینجا فامیلی رو میزنیم. همونطور که قبلا توضیح داده بودم ما یه سری تمپلیت های آماده برای تولید فامیلی های مختلف داریم که از اینها میتونیم برای ساختن فامیلی استفاده کنیم که بر اساس حروف الفبا در این فایل دسته‌بندی شدن و به راحتی قابل پیدا کردنن. بچه‌ها الان ما میخوایم یه فامیلی جنریک بسازیم. ساده ترین مدل فامیلی که میشه ساخت مدل جنریکه. جنریک مدل رو سرچ میکنیم و وارد این تمپلیت میشیم. مثل همیشه چون وارد محیط جدید شدیم UN رو تایپ میکنیم و یونیت ستاپ رو تنظیم میکنیم، میذاریم روی میتر چون پروژه بر اساس متره. راندینگ رو میذارم روی 2 دسیمال پلیسز و یونیت سیمبل رو میذارم روی M. اوکی میکنم. اوکی، این محیط فامیلیه، این تمپلیتیه که برای جنریک فامیلی در نظر گرفته شده و به صورت دیفالت در داخل رویت قرار داره. اولین کاری که میخوام بکنم میخوام تولید یه فامیلی جدید کنم. میتونیم از این فرم هایی که در اینجا در اختیارمون گذاشته شده استفاده کنیم و یه فامیلی طراحی کنیم. اینجا فامیلی ها منظورم مبل و صندلی، در، دستگیره، هر آن چیزی که به ذهنتون میرسه میتونیم در داخل محیط رویت بسازیم. شما میتونید برای طراحی یه پنجره جدید یا یه در جدید از تمپلیت پنجره یا در استفاده کنین. حتی میتونید برای طراحی پروفایل های مختلف از تمپلیت مخصوص پروفایل استفاده کنین. حتی بچه‌ها برای طراحی پروفایل های مختلف تمپلیت های مختلف وجود داره. یعنی شما برای طراحی بالستر
تمپلیت مخصوص بلستر پروفایل رو دارید. برای ریل تمپلیت مخصوص پروفایل ریل ها رو دارید. برای بقیه موارد هم به همین صورته. شما حتی برای تأسیسات هم تمپلیت های مختلفی دارید که بتونید طراحی کنید. اوکی، در محیط جدید من میخوام یه مکعب ساده شروع به ترسیم کنم. روی اکستروژن میزنم و از اینجا یه مستطیل پیک میکنم و اینجا میتونم یه مستطیل طراحی کنم. و اگر میخواین کامل در وسط صفحه قرار بگیره، شما میتونید از پلیگان استفاده کنین و بهش 4 تا زل بدین و از وسط، یعنی از تقاطع این دوتا ورک پلین یه مربع یا مستطیل ترسیم کنید. از قسمت پراپرتیز میتونید بهش اکستروژن اند و اکستروژن استارت بدید. همچنین میتونید در اینجا متریالش رو عوض کنید، بهش متریال بدید. برای ساختن متریال create new رو میزنم، رایت کلیک میکنم، رینیم میکنم و مثلا رنگ گرین بهش میدم که متفاوت باشه. اگه خواستید متریال بهش بدید باید وارد asset بشید و اینجا متریال مورد نظرتون رو بهش بدید. ولی اینجا من فقط میخوام یه رنگ متفاوت بهش بدم که قابل تمایز باشه. اوکی میکنیم، اپلای میکنیم و اوکی میکنیم و این هم فینیش میزنیم و کاری که میکنیم باید فامیلیمون رو سیو کنیم. کنترل اس میزنیم و اینجا به اسم گرین من سیوش میکنم. آپشن رو میزنم، یه دونه بکاپ برامون کافیه و سیو رو میزنم. حالا بعد از این که سیو کردیم load into the project رو میزنم. بریم وارد 3D بشیم و چند تا از این مکعب اینجا داشته باشیم. اگزیت رو چند بار میزنیم تا از این حالت خارج بشیم و میذارم روی ریالستیک که رنگش رو هم داشته باشیم. اینها رو ببندیم که صفحه باشه. خب دوستان، الان ما چند تا از یک فامیلی اینجا داریم. وقتی یه فامیلی رو سلکت میکنیم در ادیت تایپ یک سری اطلاعات بهمون داده. که اینهایی که میبینید اکتیو نیستن، اینها سیستم پرامیترز هستن و همچنین یه سری پارامترها اینجا هستن که به کرار ازش استفاده میکنیم، مثل لیول ها، elevation from level و offset from هاست. فامیلی رو من ببندم. اوکی دوستان، دو مدل پارامتر داریم، یکی اینستنس پرامیتر، یکی تایپ پرامیتر که میخوایم توی مراحل بعدی با اینها آشنا بشیم. بریم یه فامیلی بسازیم که پارامتریک باشه. نیو فامیلی رو میزنیم، وارد جنریک میشیم و اوپن رو میزنیم. UN رو تایپ میکنیم، لینکس رو میذاریم روی میتر تو دسیمال پلیسز و یونی سیمبل هم میذاریم روی ام. اوکی میکنیم و وارد پروژه میشیم. بچه ها، من میخوام با کمک ریفرنس پلین ها اینجا یه مستطیل ترسیم کنم یا یه مربع ترسیم کنم. پیک رو میزنم و با فاصله 2 سانت با آفست 2 سانت اینجا پیک میکنم و در اطراف این ریفرنس پلین که به صورت پیشفرض در محیط این تمپلیت قرار داره، برای ترسیم مربع یا مستطیل خودم اینجا تولید کردم. اسکیپ رو میزنم، میام جلوتر. اول میام فامیلیمو میسازم، از اکستروژن یه مستطیل ور میدارم و در اینجا یه دونه ترسیم میکنم. حالا میخوام این مستطیلم رو، این مکعب مربعم رو پارامتریک کنم.
برای این کار از دیمنشن استفاده میکنم. وارد تب انوتیت میشم، الاین رو میزنم و یا اینکه دی آی رو میزنم که دسترسی به دیمنشن داشته باشم. اول میام فاصله بین این رفتین ها رو میزنم برای اینکه اسکیل عددها کوچیک بشه. از اینجا میام اسکیلش رو کوچیک میکنم. خب خیلی کوچیک شد، 1:2. اوکی، به وضوح میتونیم ببینیم. وقتی که اندازه گذاری کردم اینجا یه گزینه‌ای بهمون میده به اسم EQ ایکوال میزنم، این دوتا همیشه به صورت مساوی باقی میمونه. دوباره دی آی رو میزنم و از اینجا به اینجا برابر با طول یا عرض مستطیل اندازه میزنم و قفلش میکنم و به همین ترتیب برای این ضلع مستطیلمون هم اندازه گذاری میکنم، ایکوال میزنم و دوباره برای عرضش هم اندازه میزنم و قفل میکنم. اگزیت رو میزنم از حالت دیمنشن خارج بشم. برای اینکه بتونیم طول و عرض این مکعب رو به صورت پارامتریک در بیاریم، باید ابتدا به دیمنشن هامون یه اسمی، یه پارامتری نسبت بدیم. این رو انتخاب میکنم، از اینجا از لیبل دیمنشن این گزینه رو که اسمش create parameter هست رو میزنم و بهش پارامتر length رو نسبت میدم. بچه همونطور که گفتم پارامترها دو حالت دارن، یکی تایپ پارامتر، یک اینستنس پارامتر. الان میخوام این فامیلی رو با تایپ پارامتر پارامتریک کنم، پس میذارم روی حالت تایپ بمونه. این گروپ پارامتر هم قابل تغییره و میتونید رو هر گروهی که میخوایم بذارید. الان روی دیمنشنه که اوکی میتونید رو آدرز بذارید و یا اینکه روی جنرال بذارید، ولی دیمنشن الان بهترین انتخاب برای طول و عرضه. اوکی که بکنیم میبینید که این دیمنشن ما به خودش اسم گرفت و دارای پارامتر شد. قفلش میکنم و این یکی دیمنشن رو انتخاب میکنم، از اینجا create parameters رو میزنم و به این نسبت width میدم. width حالت تایپ میذارم باشه رو حالت دیمنشن و اوکی میکنم. اینم قفل میکنم. حالا بریم ببینیم چه اتفاقی افتاده. الان کاری که میخوایم بکنیم اکزیت میزنیم، کنترل اس رو میزنیم و این رو مثلا به اسم بلو اینجا سیف میکنم با یه دونه بکا. حالا لودین تو the project رو میزنم، میرم تو 3D چند تا از این فامیلی که تولید کردم رو اینجا بارگذاری میکنم. اسمش رو گذاشتم بلو ولی رنگش رو تغییر ندادم. چیکار میکنم؟ دوباره برمیگردم اینجا، شکلم رو انتخاب میکنم و از اینجا از قسمت متریال میرم یه متریال جدید میسازم، رینیم رو میزنم و ببخشید دوباره یک create material میزنم، رینیم میزنم و اسمشو میذارم blue و اینجا میام رنگ آبی رو بهش میدم، اپلای میکنم و اوکی میکنم و دوباره کاری که میکنم میزنم load into the project and close. میگه سیف کنم، میگم بله. حالا اینجا باید بذارم overwrite the existing version and its parameter value. دوباره میرم تو 3D. خب این رنگش هم اوکی شد. بچه پارامترهای اینها رو به صورت تایپ در نظر گرفتیم. حالا بریم ببینیم که تایپ چه خصوصیاتی داره. وقتی یکی از این فامیلی ها رو انتخاب میکنم
و وارد ادیت تایپش میشم، میبینیم پارامترهایی که تولید کردیم در دسته‌بندی دیمنشن به صورت لنگث و ویدث حضور داره، ولی در قسمت پراپرتیز ما هیچ پارامتری نداریم. برای اینکه بتونیم این فامیلی هایی که تولید کردیم طول و عرضش رو تغییر بدیم، کافیه از قسمت پراپرتیز این تغییرات رو اعمال کنیم. الان روی 40 میلیمتره، میذارم روی 60 میلیمتر. اتفاقی میفته وقتی که من اپلای میکنم، اوکی کنم، تصویر رو بیارم این ورتر. اتفاقی که افتاده، همه فامیلی هایی که به اسم بلو لود کردیم داخل پروژه با هم دیگه به صورت هماهنگ تغییر کردن. اگر بخوایم یه دونه از این فامیلی ها تغییر کنه، اون فامیلی رو انتخاب میکنیم، وارد ادیت تایپ میشیم، دوپلیکیت میگیریم، یه اسم بهش میدیم و حالا اگر تغییرش بدیم فقط همین یه دونه فامیلیه که تغییر میکنه. میبینیم بقیهشون سر جاشون مونده. پس اینم از خصوصیات مربوط به فامیلی های پارامتریک تایپ. 2 تا ویژگی داشت. یکی این که در ادیت تایپ وقتی فامیلی رو به صورت تایپ پارامتریک میکنیم در قسمت ادیت تایپ اضافه میشه. و دومین مورد این که وقتی که یه دونه رو تغییر بدیم همه با هم دیگه تغییر پیدا میکنه. اگر بخوایم به صورت تک تک تغییر بدیم و دوپلیکیت بگیریم. اوکی، بریم فامیلی بعدی رو ترسیم کنیم. فایل، نیو، فامیلی و دوباره میریم داخل جنریک، اوپن میکنیم. UN رو تایپ میکنم، لینکس رو میذارم روی meters to decimal places و یونیت سیمبل رو میذارم روی M. اوکی میکنم و داخل فامیلیمون میشم. بچه این دفعه میخوام فامیلی رو به صورت اینستنس پارامتریک کنم. به چه صورت؟ اکستروژن رو میزنم، یه مستطیل ور میدارم و یا اینکه یه پولیگان ور میدارم میذارم رو 4 سایدش رو که خودش الان هست و از اینجا ترسیم میکنم. اوکی میکنم. کاری که میخوام انجام بدم اینه که ارتفاع این مکعبمون رو به صورت پارامتریک کنم. ارتفاع مکعب کجاست؟ اینجا اکستروژن. در اکستروژن اکستروژن رو میخوام پارامتریک کنم. برای پارامتریک کردن هر یک از مواردی که در پراپرتیز وجود داره کافیه که روی این قسمت این مستطیل عمودیه که در کنار هر پارامتر قرار داره کلیک کنیم و در صفحه‌ای که باز میشه این create parameter رو بزنیم که نیو پارامتر میده بهمون. اوکی، گفتیم که ارتفاع رو بذاریم های و به صورت اینستنس میتونیم این دیمنشن رو بذاریم روی آدرز که یک صفحه جدید برامون باز کنه و اوکی کنیم و اوکی کنیم. یه متریال جدید هم بهش میدیم، create new، rename میکنیم مثلا یلو و این رو میذاریم روی زرد. اوکی، اپلای. اوکی، حالا که کاری که میکنیم اینه که کنترل اس میزنیم به اسم یلو، فامیلیمون رو با بکاپ یه دونه سیو میکنیم و load into the project and close رو میزنیم. داخل پروژه لود میشه و فامیلی بسته میشه. حالا چند تا از این فامیلی اینجا وارد میکنیم. اگر وارد پروژه شدید دیدید به صورت مستقیم دسترسی به فامیلیتون نداده، کافیه که وارد تب آرکیتکچر بشید و کامپوننت رو بزنید. آخرین کامپوننتی که وجود داره آخرین فامیلیه که شما ساختید. اوکی، اگزیت میزنم، وارد 3D میشم. خب
این هم فامیلی هایی که به صورت اینستنس پارامتریک کردیم. اینجا این دوتا روی هم قرار گرفته. خب اوکی بچه، وقتی که یه تونه از فامیلی های پارامتریک مدل اینستنس رو انتخاب میکنیم و ادیت تایپش رو باز میکنیم، میبینیم هیچ چیزی به این اضافه نشده، بلکه پارامترهای اینستنس به پراپرتیز اضافه میشن. ما الان در قسمت پراپرتیز یه تب جدید داریم به اسم آدرز که پارامتر ما بهش اضافه شده. اینها پارامتر هایت اینجا قرار داره. پس تفاوت اول تایپ پارامیتر و اینستنس پارامیتر در اینه که تایپ پارامیترز در ادیت تایپ قرار میگیره، اینستنس پارامیترز در داخل پراپرتیز قرار میگیره. و تفاوت دومش در اینه اگر شما بخواید یه اینستنس فامیلی رو تغییر بدید، کافیه همون رو انتخاب کنید و از اینجا تغییرش بدیم. الان 2500 بذاریم روی 3000 میل. ببینید فقط تغییر بر روی همین فامیلی که سلکت کرده بودیم اتفاق میافته و دیگه نیاز به دوپلیکیت گرفتن نداریم. هر کدوم از این فامیلی ها رو میتونیم به صورت جداگانه انتخاب کنیم و بهش ارتفاع متفاوت بدید. بذارین این رو بذارم 3500. آها 250 1000. این یکی رو بذارم روی 500. این یکی رو بذارم روی و این هم که ارتفاعش به صورت اولیه مونده. اگر بخوایم همشون رو به صورت یکسان ارتفاع بدیم، کافیه که همشون رو با هم انتخاب کنیم و در قسمت هایت بهشون ارتفاع یکسان بدیم. خب بچه‌ها، اینها تفاوت‌های اصلی فامیلی ساده و فامیلی های پارامتریک به صورت تایپ و اینستنس بود. موردی که وجود داره اینجا و مهم هست و به شما یه دسترسی های خوبی میده و قابل استفاده هست اینه که شما هر فامیلی که میسازید در قسمت پراجکت بروزر بهش دسترسی خواهید داشت. من اگر اینها رو ببندم میبینید که یه دونه پوشه اینجا داریم به اسم فامیلیز. وقتی این رو باز میکنیم انواع مختلف فامیلی ها در اینجا وجود داره و شما هر فامیلی که بسازید در دسته خودش قرار میگیره. ما جنریک الان ساختیم، پس باید اینجا بر اساس حروف الفباست، پس باید بریم جی رو سرچ کنیم، اینهاش جنریک مدل و بازش کنیم. میبینید که فامیلی هایی که ساختیم در اینجا قرار داره، بلو، گرین و یلو و هر کدوم رو روش رایت کلیک بکنیم اینجا بهمون یه سری دسترسی میده. میتونیم داپلیکیت بگیریم ازش، دیلیتش کنیم، کپی کنیم، رینیم کنیم و حتی به تایپ پراپرتیزش دسترسی داشته باشیم. و این هم که به صورت اینستنس بود وارد تایپ پراپرتیزش میتونیم بشیم، ولی عملاً یه سری دسترسی های محدودی به ما داده. خب دوستان، اینم از پایان این جلسه بسیار پر اهمیت و مفیده. حتما با دقت ببینید. بچه یه آموزش در مورد فامیلی ها داشتیم که انواع فامیلی رو آموزش دادم. برید از توی پلیلیست کانال حتما ببینید، کمک خیلی زیادی در یادگیری فامیلی ها و طراحی فامیلی ها بهتون میکنه. مرسی که تا این لحظه همراه من بودید. اگر سوالی داشتید کامنت کنید. خدا نگهدار.